به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 10. این حق شماست که ثروتمند باشید. شما اینجا هستید تا زندگی پرباری را سپری کنید، شاد، درخشان و آزاد باشید. بنابراین شما باید تمام پول لازم برای داشتن یک زندگی کامل، شاد و مرفه را داشته باشید. شما اینجا هستید تا از نظر روحی، روانی و مادی رشد و گسترش پیدا کنید و رها شوید. شما این حق مسلم را دارید که در تمام زمینه‌ها به طور کامل رشد کنید و تجلی یابید. شما باید خود را با زیبایی و تجمل احاطه کنید. چرا وقتی می توانید از ثروت ذهن ناخودآگاه خود لذت ببرید، فقط به همان چیزهایی که دارید قانع باشید. در این فصل می توانید دوست شدن با پول را بیاموزید و همیشه باید مازاد داشته باشید. آرزوی شما برای ثروتمند شدن آرزویی برای یک زندگی کاملتر، شادتر و شگفت‌انگیزتر است. این یک اسرار کیهانی است. این نه تنها خوب است، بلکه بسیار خوب است. پول یک نهاد است. پول نهاد مبادله است. این برای شما نه تنها آزادی از نیاز، بلکه زیبایی، تجمل، فراوانی و پالایش است که فقط نمادی از سلامت اقتصادی کشور است. وقتی خون شما آزادانه در بدن شما گردش می کند، سالم هستید. وقتی پول در زندگی شما آزادانه گردش می کند، از نظر اقتصادی سالم هستید. هنگامی که مردم شروع به احتکار پول می کنند، آن را در جعبه‌های حلبی می اندازند و به دلیل ترس متهم می شوند. یک بیماری اقتصادی وجود دارد. پول در طول قرون متمادی به اشکال مختلف تبدیل شده است، مانند نمک، گردنبندها و انواع زیورآلات. در گذشته ثروت یک مرد به تعداد گوسفندان و گاوهایی که داشت تعیین می‌شد. اکنون ما از ارز و سایر ابزارهای قابل مذاکره استفاده می کنیم، زیرا نوشتن چک بسیار راحت‌تر از حمل چند گوسفند برای پرداخت قبض است. چگونه میتوان راه هموار برای رسیدن به ثروت را پیمود؟ آگاهی از قدرت ذهن ناخودآگاه شما وسیله است برای رسیدن به راه هموار، برای رسیدن به ثروت‌های مختلف معنوی، ذهنی یا مالی. دانشجوی قوانین فکری معتقد است و قطعاً می‌داند که صرف نظر از شکل اقتصادی پول، صرف نظر از شرایط اقتصادی، نوسانات بازار سهام، رکود، اعتصابات، جنگ، سایر شرایط یا موقعیت‌ها همیشه به اندازه کافی تأمین خواهد شد. دلیل این امر این است که او ایده ثروت را به ذهن ناخودآگاه خود منتقل کرده است و او را در هر کجا که باشد تأمین می کند. او خود را در ذهنش متقاعد کرده است که پول برای همیشه در زندگیش آزادانه جریان دارد و همیشه یک مازاد شگفت‌انگیز وجود دارد. اگر فردا دولت سقوط مالی کند و تمام دارایی‌های موجود این فرد بی‌ارزش شود، همانطور که مارک‌های آلمان پس از جنگ جهانی اول این چنین شدند، وی بدون توجه به شکلی که واحد پول جدید به خود می‌گیرد، همچنان ثروت را جلب می‌کند و از او مراقبت می‌شود. چرا پول بیشتری ندارید؟ وقتی این فصل را می‌خوانید احتمالاً می‌گویید من لیاقت دریافت دستمزدی بالاتر از آنچه دریافت می‌کنم را دارم. من معتقدم غالباً بیشتر مردم به اندازه کافی دستمزد ندارند. یکی از دلایل نداشتن پول بیشتر بسیاری از مردم این است که آنها در سکوت یا به طور صریح آن را محکوم می‌کنند. آنها از پول به عنوان سود کثیف یا عشق به پول ریشه همه شر است یاد می کنند.
دلیل دیگر اینکه آنها موفق نمی‌شوند این است که آنها یک احساس ناخودآگاه پنهانی دارند که در فقر یک فضیلت وجود دارد. این الگوی ناخودآگاه ممکن است به دلیل آموزش در اوایل دوران کودکی یا خرافات باشد، یا ممکن است بر اساس تفسیر غلط از کتاب مقدس باشد. پول و یک زندگی متعادل. یک بار مردی به من گفت من ورشکسته شدم. من پول را دوست ندارم. پول ریشه همه شر است. این جملات نشان دهنده یک ذهن روان رنجور مغشوش است. عشق به پول به استثنای همه موارد دیگر باعث می شود که شما نامتوازن و نامتعادل شوید. شما اینجا هستید تا از قدرت یا اقتدار خود هوشمندانه استفاده کنید. بعضی از افراد اشتیاق به قدرت دارند، برخی دیگر سودای پول را دارند. اگر قلب خود را منحصراً بر روی پول بگذارید و بگویید پول همه آنچه می‌خواهم است، من قصد دارم تمام توجه خود را به جمع‌آوری پول اختصاص دهم، هیچ چیز دیگری مهم نیست. می‌توانید پول به دست آورید و به ثروت برسید، اما فراموش کرده اید که اینجا هستید تا زندگی متعادلی داشته باشید. شما همچنین باید آتش برای آرامش خاطر، هماهنگی، عشق، شادی و سلامتی کامل را برطرف کنید. با کسب درآمد به عنوان تنها هدف خود، شما به سادگی یک انتخاب اشتباه انجام داده اید. شما فکر می کردید این همان چیزی است که می خواهید، اما بعد از تمام تلاش خود متوجه شدید که فقط پول مورد نیاز شما نیست. شما همچنین خواستار بیان واقعی استعدادهای پنهان خود، جایگاه واقعی در زندگی، زیبایی و لذت کمک به رفاه و موفقیت دیگران نیز هستید. با یادگیری قوانین ذهن ناخودآگاه خود، اگر آنها را می‌خواستید، می‌توانستید $1,000,000 یا میلیون‌ها دلار داشته باشید و هنوز هم آرامش خاطر، هماهنگی، سلامتی کامل و تجلی کامل داشته باشید. فقر یک بیماری روانی است. فقر هیچ فضیلتی ندارد. این بیماری مانند هر بیماری روانی دیگر است. اگر از نظر جسمی بیمار هستید، فکر می کنید مشکلی برای شما پیش آمده است. شما می توانید کمک بگیرید و فوراً در مورد شرایطی که پیش آمده کاری انجام دهید. به همین ترتیب اگر در زندگی خود به طور مداوم پولی در گردش ندارید، مشکلی اساسی برای شما پیش آمده است. انگیزش زندگی در شما رشد، انبساط و زندگی پرشور است. شما اینجا نیستید که در کلبه زندگی کنید، ژنده پوش باشید، گرسنه بمانید. شما باید خوشحال، خوشبخت و موفق باشید. چرا هرگز نباید از پول انتقاد کنید؟ ذهن خود را از تمام عقاید عجیب و خرافات درباره پول پاک کنید. هرگز پول را شیطانی یا ناپاک قلمداد نکنید. اگر چنین کنید، باعث می شود که پرواز کند و از شما دور شود. به یاد داشته باشید که آنچه را محکوم می کنید از دست می دهید. شما نمی توانید آنچه را که مورد انتقاد قرار می دهید جذب کنید. برخورد درست با پول. در اینجا یک تکنیک ساده وجود دارد که می توانید برای تکثیر پول در تجربه خود استفاده کنید. از عبارات زیر چند بار در روز استفاده کنید. من پول را دوست دارم. آن را دوست دارم. آن را به طور عاقلانه، سازنده و خردمندانه استفاده می کنم. پول در زندگی من دائما در گردش است. من آن را با خوشحالی خرج می کنم و به صورت چند برابر به من به طور شگفت‌انگیز برمی گردد. خوب و بسیار خوب است که پول به صورت ناگهانی و بسیار زیاد به سمت من سرازیر می شود. من
از آن فقط در راه درست استفاده می کنم و به خاطر خوبی خود و ثروت ذهنم سپاسگزارم. چگونه متفکر علمی به پول نگاه می کند؟ مثلا فرض کنید طلا، نقره، سرب، مس یا آهن در زمین پیدا کرده اید. آیا این موارد را بد می خوانید؟ همه بدیها از درک تاریک انسان، از جهل، تفسیر نادرست او از زندگی و سوء استفاده از ذهن ناخودآگاه است. اورانیوم، سرب یا فلز دیگر می تواند به عنوان وسیله تبادل استفاده شود. ما از اسکناس‌های کاغذی، چک، نیکل و نقره استفاده می کنیم. مطمئناً اینها بد نیستند. امروزه فیزیکدانان و شیمیدانان می دانند که تنها تفاوت یک فلز با فلز دیگر در تعداد و سرعت حرکت الکترون‌های دور یک هسته مرکزی است. آنها اکنون می توانند از طریق بمباران اتم‌ها در کیلوترون قدرتمند یک فلز را به فلز دیگر تبدیل کنند. طلا در شرایط خاص به جیوه تبدیل می شود. من معتقدم دانشمندان مدرن ما در آینده نزدیک قادر به ساختن طلا، نقره و سایر فلزات به صورت مصنوعی در آزمایشگاه شیمی خواهند بود. اکنون ممکن است هزینه آن گران باشد، اما قابل انجام است. من نمیتوانم تصور کنم که هیچ فرد باهوشی در الکترون‌ها، نوترون‌ها، پروتون‌ها و ایزوتوپ‌ها چیز بدی ببیند. تکه کاغذ در جیب شما از اتم‌ها و مولکول‌ها تشکیل شده است که الکترون‌ها و پروتون‌های آنها به گونه دیگر چیده شده است. تعداد و سرعت حرکت آنها متفاوت است. این تنها راه تفاوت کاغذ با نقره در جیب شماست. چگونه میتوان پول مورد نیاز خود را جذب کرد؟ سالها پیش با پسر جوانی در استرالیا آشنا شدم که میخواست پزشک و جراح شود، اما او هیچ پولی نداشت. من برای او توضیح دادم که چگونه یک بذر رسوب یافته در خاک هر آنچه را که برای شکل گرفتن لازم است به خود جلب می کند و تمام کاری که وی باید انجام دهد این است که از دانه درسی بگیرد و ایده مورد نیاز را در ذهن ناخودآگاه خود قرار دهد. برای تأمین مخارج این پسر جوان و درخشان در مطب پزشکان برای پاکسازی، شستن پنجره ها و کارهای عجیب و غریب تعمیر کار می کرد. او به من گفت که هر شب هنگام خواب در چشم ذهن خود دیپلم پزشکی را به دیوار می نوشت که نامش روی آن با حروف بزرگ و پررنگ بود. وی عادت داشت مدارک قاب شده را در ساختمان پزشکی که در آن کار می کرد تمیز و براق کند. برای او کار سختی نبود که بتواند تصویر مدرک تحصیلی را در ذهن خود حک کند و آن را در آنجا توسعه دهد. نتایج مشخصی به دنبال داشت، زیرا او هر شب حدود 4 ماه با تصویر ذهنی خود ادامه می‌داد. دنباله این داستان بسیار جالب بود. یکی از پزشکان علاقه زیادی به این پسر جوان داشت و پس از آموزش وی در زمینه استریل وسایل، آمپول‌های زیرجلدی و سایر کارهای کمک‌های اولیه دیگر، وی را به عنوان دستیار فنی در مطب خود به کار گرفت. بعداً پزشک وی را با هزینه شخصی خود به دانشکده پزشکی فرستاد. امروز این مرد جوان یک پزشک برجسته در مونترال کانادا است. او با استفاده از ذهن ناخودآگاه خود به روش صحیح قانون جذب را کشف کرد. وی از قانونی قدیمی استفاده می کند که می گوید با دیدن پایان ابزار تحقق هدف را ارائه کردید. پایان در یک مورد پزشک شدن بود. این جوان توانست واقعیت پزشک بودن را تصور کند، ببیند و احساس کند. او با آن ایده زندگی کرد.
آن را پایدار کرد، آن را تقویت کرد و آن را دوست داشت تا جایی که از طریق تخیل او به لایه‌های ذهن ناخودآگاه او نفوذ کرد و به یک اعتقاد راسخ تبدیل شد و در نتیجه هر آنچه را که برای تحقق آرزویش لازم بود برای او جذب کرد. چرا برخی از افراد مزدی دریافت نمی کنند؟ اگر در یک سازمان بزرگ کار می کنید و در سکوت خود به این فکر می کنید و از این واقعیت که دستمزد کمتری دریافت می کنید قدردانی نمی کنید و لیاقت پول بیشتری و شناخت بیشتر را دارید، شما به طور ناخودآگاه در حال قطع رابطه با آن سازمان هستید. شما در حال وضع قانونی هستید و سرپرست یا مدیر به شما میگوید ما باید شما را رها کنیم. در واقع شما خودتان را کنار گذاشته اید. مدیر به سادگی ابزاری بود که از طریق آن وضعیت روحی منفی شما را تایید کرد. این نمونه ای از قانون کنش و واکنش بود. کنش فکر شما بود و واکنش پاسخ ذهن ناخودآگاه شما بود. موانع و اشکالات موجود در مسیر رسیدن به ثروت. من مطمئن هستم که از مردم شنیده اید که میگویند آن شخص باجیگر است، او قاچاقچی است، او از راه غیر صادقانه پول میگیرد، او جعل کننده است. من وقتی او چیزی نداشت او را میشناختم، او کلاهبردار، دزد و متقلب است. اگر مردی را که چنین صحبت می کند تجزیه تحلیل کنید متوجه خواهید شد که او معمولاً در مضیقه است یا از بیماری مالی یا جسمی رنج می برد. شاید دوستان سابق دانشگاه او از نردبان موفقیت بالا رفته و نسبت به او سرآمد باشند. اکنون او از پیشرفت آنها ترشرو است و غبطه می خورد. در بسیاری از موارد این دلیل سقوط اوست. تفکر منفی درباره این همکلاسی ها و محکوم کردن ثروت آنها باعث می شود ثروت و رفاهی که او برای آن دعا می کند از بین برود و فرار کند. او چیزی را که برایش دعا می کند محکوم می کند. او از دو راه دعا می‌خواند. از یک طرف او میگوید اکنون ثروت به سمت من سرازیر می شود و در نفس بعدی در سکوت یا با صدای رسا میگوید من از ثروت آن شخص کینه دارم. همیشه آن را یک نکته خاص قرار دهید تا از ثروت شخص مقابل خوشحال شوید. از سرمایه گذاری خود محافظت کنید. اگر به دنبال سرمایه گذاری های عاقلانه هستید یا اگر نگران سهام یا اوراق قرضه خود هستید بی سر و صدا ادعا کنید. هوش بی نهایت بر تمام معاملات مالی من حاکم است و از آن مراقبت می کند و من هر کاری که انجام می دهم رونق می گیرد. مرتباً این کار را انجام دهید و متوجه خواهید شد که سرمایه گذاری های شما عاقلانه خواهد بود. علاوه بر این در برابر ضرر محافظت می شود، زیرا از شما خواسته می شود اوراق بهادار یا دارایی خود را قبل از هر گونه خسارت به خود بفروشید. شما نمی توانید چیزی را در مقابل به دست آوردن هیچ بدهید. در فروشگاه‌های بزرگ مدیریت کارآگاهان فروشگاه را به کار می‌گیرند تا از افراد برای سرقت جلوگیری کنند. آنها هر روز تعدادی از افراد را که می‌کوشند که چیزی را در مقابل به دست آوردن هیچ چیز بدهند می‌گیرند. همه این افراد در جو روانی کمبود و محدودیت زندگی می کنند و از خود صلح، هماهنگی، ایمان، صداقت، درستی، حسن نیت و اعتماد به نفس را می دزدند. علاوه بر این آنها هر نوع از دست دادن مانند از دست دادن شخصیت، اعتبار، موقعیت اجتماعی و آرامش روانی را به سمت خود جذب می کنند. این افراد به منبع تأمین و درک نحوه کار ذهنشان
ایمان ندارند. اگر آنها از نظر ذهنی از قدرت ذهن ناخودآگاه خود بخواهند و ادعا کنند که به تجلی واقعی خود هدایت می شوند، کار و موجودی دائمی پیدا می کنند. سپس با صداقت، درستی و پشتکار به اعتباری برای خود و جامعه کل تبدیل می شوند. تأمین مداوم پول شما. شناخت قدرت ذهن ناخودآگاه و قدرت خلاقیت اندیشه یا تصویر ذهنی شما راهی برای تجمل، آزادی و تأمین مداوم است. زندگی پربار را در ذهن خود بپذیرید. پذیرش ذهنی و انتظار ثروت، ریاضیات و مکانیک بیان خاص خود را دارند. با وارد شدن به روحیه تجمل، همه موارد لازم برای زندگی پربار تحقق می‌یابد. بگذارید این تایید روزانه شما باشد. آن را در قلب خود بنویسید. من با ثروت‌های بیکران ذهن ناخودآگاهم یکی هستم. این حق من است که ثروتمند، شاد و موفق باشم. پول آزادانه فراوان و بیپایان به سمت من سرازیر می شود. من برای همیشه از ارزش واقعی خودآگاه هستم. من استعدادهای خود را آزادانه به معرض نمایش می گذارم و از نظر اقتصادی بسیار خوشبخت هستم. فوق‌العاده است. در این راه قدم بردارید تا ثروتمند شوید. 1. آنقدر جسور باشید که ادعا کنید حق شما ثروتمند شدن است و ذهن عمیق‌تر شما ادعای شما را ارج می‌نهد. 2. شما پول را به اندازه کافی نمی‌خواهید. شما تمام پولی را که برای انجام همه کارهایی که می‌خواهید انجام دهید و در زمانی که نیاز به انجام آن دارید را می‌خواهید. با ثروت ذهن ناخودآگاه خود آشنا شوید. 3. وقتی پول در تمام شما آزادانه گردش می کند، از نظر اقتصادی سالم هستید. مانند موج به پول نگاه کنید و همیشه مقدار زیادی از این را خواهید داشت. جریان جذر و مد به طور مداوم وجود دارد. هنگامی که جذر و مد از بین می رود، کاملا مطمئن هستید که دوباره بازگشت خواهد کرد. 4. با دانستن قوانین ذهن ناخودآگاه خود، فارغ از اینکه شکل پول چگونه است، همیشه به شما عرضه می شود. 5. یک دلیل که بسیاری از مردم به راحتی زندگی خود را تأمین می کنند و هرگز پول کافی ندارند این است که پول را محکوم می کنند. آنچه را محکوم می کنید بال می گیرد و پرواز می کند. 6. از پول بت نسازید. این فقط یک نماد است. به یاد داشته باشید که ثروت واقعی در ذهن شماست. شما برای انجام یک زندگی متعادل اینجا هستید. این شامل به دست آوردن تمام پول مورد نیاز شما می شود. 7. پول را تنها هدف خود قرار ندهید. ثروت، خوشبختی، آرامش، تجلی واقعی و عشق را ادعا کنید و شخصاً عشق و حسن نیت را به همه بتابانید. سپس ذهن ناخودآگاه شما علاقه کاملی به همه این زمینه‌ها تجلی پیدا می کند. 8. فقر هیچ فضیلتی ندارد. این یک بیماری ذهنی است و شما باید یک باره خود را از این درگیری ذهنی یا بیماری بهبود بخشید. 9. شما اینجا نیستید که در کلبه زندگی کنید، ژنده پوش باشید یا گرسنه بمانید. شما اینجا هستید تا زندگی را در مسیر ثروت هدایت کنید. 10. هرگز از اصطلاحات سودهای ناپاک یا من پول را تحقیر می کنم استفاده نکنید. آنچه را نقد می کنید از دست می دهید. هیچ چیز خوب و بدی وجود ندارد، اما فکر کردن در هر دو حالت باعث می شود که چنین باشد. 11. مرتباً تکرار کنید من پول را دوست دارم. من از آن
عاقلانه، سازنده و خردمندانه استفاده می کنم. با شادی آن را خرج می کنم و 1000 برابر به سوی من برمی گردد. 12. پول بیش از مس، سرب، قلع یا آهن که ممکن است در زمین پیدا کنید بد نیست. همه بدیها به دلیل جهل و سوء استفاده از قدرت ذهن است. 13. تصور کردن نتیجه نهایی در ذهن شما باعث می شود ذهن ناخودآگاه شما پاسخ داده و تصویر ذهنی شما را برآورده کند. 14. از تلاش برای دادن چیزی برای به دست آوردن هیچ چیزی دست بردارید. هیچ چیزی به عنوان ناهار رایگان وجود ندارد. شما باید بدهید تا دریافت کنید. شما باید به اهداف، ایدئالها و فعالیت‌های خود توجه ذهنی داشته باشید و ذهن عمیق‌تر شما را پشتیبانی خواهد کرد. کلید ثروت اعمال قوانین ذهن ناخودآگاه با آغشته کردن آن به ایده ثروت است. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.